آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। شد با مامان بچه ها رو بردن، وگرنه با این هوای سرد همشون مریض می شدن. یه آدم برفی درست کنیم اینجا. بچه ها یه لحظه وایسین. حواس پنجگانه: حس بینایی، حس چشایی، حس بویایی، حس شنوایی و حس لامسه. انسان‌ها به وسیله چشمهایشون می توانند ببینند. درست آقا دانش، میبینند. میبینم، میبینی، میبیند. میبینیم، میبینید، میبینند. ما به وسیله چشمهایمان میبینیم. انسان‌ها به وسیله گوش‌هایشان میشنوند. انسان‌ها به وسیله بینی می توانند بوها را حس کنند. انسان‌ها به وسیله زبانشان مزه غذاها را می توانند بچشند. انسان‌ها به وسیله پوستشان می توانند گرما، سرما، نرمی، زبری را حس کنند. آفرین دانش جان، شما خیلی باهوش هستید. ضمیرهای شخصی متصل: میم، ت، ش، مان، تان، شان. به عنوان مثال چشمهایشان. ضمیرهای شخصی متصل که به الف و واو ختم میشه، حرف ی به آخرش اضافه میشه. بله، چشمهایم، چشمهایت، چشمهایش، چشمهایمان، چشمهایتان، چشمهایشان. درسته، آفرین. اگر شما موافق باشید زمان مضارع یا حال ملموس رو با آقا دانش آموزش بدید. بله حتما. زمان مضارع ملموس दो फेल से बनता है। एक असली फेल होता है जिसका ज़माना मुज़ारे इख़बारी होता है और दूसरा मुआवन फेल होता है जो दाश्तन यानी रखना है जिसका ज़माना मुज़ारे सादा होता है। मुज़ारे मलमूस दो फेल से बनता है। एक है फेल असली जो उसका ज़माना मुज़ारे इख़बारी होता है
और दूसरा है मुआविन फेल दाश्तन, जिसका ज़माना मुज़ारे सादे होता है। जैसे मन दौराम मी नवीसम, मैं लिख रही हूँ या मैं लिख रहा हूँ। तो दारी किताब मिखानी, तुम किताब पढ़ रहे हो। او دارد نگاه می کند، वो देख रहा है। ما داریم می رویم، हम जा रहे हैं। شما دارید می آیید، आप आ रहे हैं। آنها دارند می نشینند، वो बैठ रहे हैं। تو داری چای می نوشی. तुम चाय पी रहे हो या तुम चाय पी रही हो। تو داری چای می نوشید. او دارد چای می نوشد. ما داریم چای می نوشیم. شما دارید چای می نوشید. آنها دارند چای می نوشند. من دارم می خندم. تو داری می خندی. او دارد می خندد. من دارم چای می نوشم. دارم زمان حال ساده و می نوشم زمان حال اخباری است. تو داری راه می روی. तुम चल रहे हो। تو داری راه می روی. او دارد نامه می نویسد. او دارد نامه می نویسد. ما داریم صحبت می کنیم. हम बात कर रहे हैं। ما داریم صحبت می کنیم. شما دارید می دوید. شما دارید می دوید. آنها دارند می خوابند. آنها دارند می خوابند. من دارم می شنوم. मैं सुन रहा हूँ या मैं सुन रही हूँ। من دارم می شنوم. من دارم درس میخوانم، मैं पढ़ रहा हूँ या मैं पढ़ रही हूँ। من دارم درس می خوانم. تو داری می بینی. तुम देख रहे हो। تو داری می بینی. او دارد رانندگی می کند. वो ड्राइविंग कर रहा है या वो ड्राइविंग कर रही है। او دارد رانندگی می کند. حالا نوبت آقا دانشه. بله، مضارع ملموس یا حال ملموس. من دارم به طبیعت نگاه می کنم. آفرین. من دارم به طبیعت نگاه می کنم. تو داری از اینجا می روی. تو داری از اینجا می روی. آفرین آفرین. او دارد مجله می خواند. او دارد مجله میخواند. مجله یعنی رساله. ما داریم تفریح می کنیم. ما داریم تفریح میکنیم. تفریح کردن یعنی تفریح करना. شما دارید با من صحبت می کنید. شما دارید با من صحبت میکنید. आप मुझसे बात कर रहे हैं. آنها دارند به مسافرت می روند. آنها دارند به مسافرت میروند. वो लोग सफर पर जा रहे हैं. میگم چیزی به شب نمونده. اگه موافق هستین یواش یواش به طرف تهران حرکت کنیم. ما از شما خیلی ممنونیم. ما از شما خیلی ممنون هستیم. اینجا هم فال هم تماشا است. दानिश, आपको फिर से नींद नहीं आ रही है? अरे नहीं, मैं काम कर रहा हूँ। असमें 2 क्लिप तैयार करनी है, कल बच्चों को बैठकर दिखानी है। कौन सी क्लिप्स? क्लिप है दर ज़माने हाले अखबारी और दर ज़माने हाले मलमूस। तो क्या अब दोनों तैयार है? हाँ, दोनों तैयार है। मैं भी देख सकती हूँ? क्यों नहीं। सबसे पहले दर ज़माने हाले अखबारी की क्लिप, लेकिन मैंने एक काम किया है, यहाँ के मनाजिर को और गर्म चश्मे के मनाजिर को मिला दिया है। अच्छा, मुझे तुम्हारी फनकारी में तो बिल्कुल शक व शुबा नहीं है। अच्छा, प्ले करो। बिल्कुल, देखो।
زمان حال اخباری. البته این زمان در زبان فارسی زیاد استفاده میشه. برای ساختن این زمان می به اضافه مضارع ساده به اضافه ضمیر شخصی، مثلا خندیدن میشه میخندم، میخندی، میخندد، میخندیم، میخندید، میخندند. مثلا من الان میخندم. گفتن میگویم، میگویی، میگوید، میگوییم، میگویید، میگویند. مثل تو اسم خود را به من میگویی. آمدن میآیم، میآیی، میآید، میآییم، میآیید، میآیند. مثال او به اینجا میآید. رفتن میروم، میروی، میرود، میرویم، میروید، میروند. مثل ما هر روز به باغ میرویم. خواندن میخوانم، میخوانی، میخواند، میخوانیم، میخوانید، میخوانند. شنیدن میشنوم، میشنوی، میشنود، میشنویم، میشنوید، میشنوند. مثلا تو صدای من را میشنوی. خوردن میخورم، میخوری، میخورد، میخوریم، میخورید، میخورند. مثل تو غذایت را میخوری. نوشیدن می نوشم، می نوشی، می نوشد، می نوشیم، می نوشید، می نوشند. مثل ما چای می نوشیم. خوابیدن میخوابم، میخوابی، میخوابد، میخوابیم، میخوابید، میخوابند. مثال آنها آنجا میخوابند. ایستادن میستم، میستی، میستد، میستیم، میستید، میستند. مثل شما روی ترازو میستید. دویدن میدوم، میدوی، میدود، میدویم، میدوید، میدوند. مثال شما هر روز در حیاط دانشگاه میدوید. نشستن مینشینم، مینشینی، مینشیند، مینشینیم، مینشینید، مینشینند. نگاه کردن نگاه می کنم، نگاه می کنی، نگاه می کند، نگاه می کنیم، نگاه می کنید، نگاه می کنند. مثل آنها به عکس شما نگاه می کنند. بعض افعال معاون فعل होते हैं जैसे بودن، شدن، استن या است. इन सब का मतलब होना होता है. और जैसे کردن जिसका मतलब करना होता है. ये अफ़आल आमतौर से मुरक्कब अफ़आल के दूसरे हिस्से में आते हैं, जैसे نگاه کردن देखना या जैसे پیاده شدن उतरना. زمان حال ملموس خندیدن. زمان حال ساده داشتن به اضافه زمان حال اخباری خندیدن می شود زمان حال ملموس خندیدن. اول شخص مفرد دارم به اضافه میخندم
می شود دارم می خندم. دوم شخص مفرد. داری به اضافه می خندی می شود داری می خندی. سوم شخص مفرد. دارد به اضافه می خندد می شود دارد می خندد. اول شخص جمع. داریم به اضافه می خندیم می شود داریم می خندیم. دوم شخص جمع. دارید به اضافه می خندید می شود دارید می خندید. سوم شخص جمع. دارند به اضافه می خندند می شود دارند می خندند.